در حدود 3.5 میلیون سال پیش، لوسی، یک استرالوپیتکوس آفارنسیس، یکی از مهمترین فسیل هایی که تا حالا پیدا شده، توی دشت‌های آفریقا زندگی می‌کرد. در ویدیوی امروز با استفاده از جدیدترین تحقیقات علمی می‌خوایم تا جایی که می‌تونیم نحوه زندگی و مرگش رو بازسازی کنیم. از خطرات وحشتناکی که باهاشون مواجه بوده تا بهترین لحظات زندگیش و شاید حتی اولین نشونه‌هایی که ما رو واقعاً انسان می‌کنه. و این نحوه زندگی و مرگ روی زمین در 3 میلیون سال پیشه. زندگی لوسی هم همونطور که زندگی همه ما شروع شد. اون توی دنیایی متولد شد که از بعضی جهات شبیه دنیای ما بود، ولی از بعضی جهات دیگه کاملا متفاوت بود. میلیون ها سال قبل از اینکه گونه ما آسیبی به سیاره بزنه، این یه دنیای وحشی و پر از زندگی بود. بعضی موجودات رو میشد به عنوان اجداد حیوانات امروزی شناخت، ولی بعضیا خیلی متفاوت بودن. مثل تروپیتکوس برومتی، یک نوع میمون که از خانواده گلادا بود، اما 2 برابر بزرگتر و تا 50 کیلو هم وزن داشت و به احتمال زیاد هم گیاهخوار بود. و بعد نوبت به مگاتریون میرسه، یه گربه دندون خنجری ولی شبیه به یک پلنگ و دندونهای بزرگ و آرواره‌های قوی که میتونست بزرگترین طعمه ها رو شکار کنه. شاید از همه خطرناکتر کروکودیل ها بودن که تعداد گونه هاشون خیلی بیشتر از الان بود و توی آب پنهون میشدن. برای یک استرالوپیتکوس جوون مثل لوسی زندگی اصلاً تضمین شده نبود و توی یافته‌های باستانشناسی پر از نمونه‌هایی از اجداد ماست که توسط این موجودات وحشی شکار شدن. یه نمونه از پارانتروپوس که بهش استرالوپیتکوس قوی هم میگن پیدا شده که 2 سوراخ بزرگ توی جمجمش بوده. احتمالاً کار یک پلنگ بوده که با جمجمش اونو روی زمین کشونده و با خودش برده. یک مرگ وحشتناک. استخوان‌های استرالوپیتکوس هایی که به دنبال آب بودن اغلب پر از جای دندون‌های کروکودیلن که احتمالاً وقتی برای آب خوردن به آبگیرها نزدیک شدن غافلگیر شدن و توسط کروکودیل هایی که توی آب کمین کرده بودن شکار شدن. شاید غم انگیزترینشون بچه کوچیکی به اسم تانگ باشه، یک استرالوپیتکوس آفریقایی حدوداً 3 ساله که حدود 2.8 میلیون سال پیش زندگی می‌کرد. با توجه به علامت‌هایی که توی حفره‌های چشمش پیدا شده به نظر میرسه که یک پرنده شکاری، احتمالاً یک عقاب تاجدار آفریقایی، اون رو از زمین بلند کرده و به سرنوشت دردناکی دچار کرده. اما لوسی تونست از همه این چالش‌ها زنده بیرون بیاد. شاید چون وقت بیشتری رو بالای درخت‌ها می‌گذروند. ما تقریباً مطمئنیم که لوسی روی 2 پا راه می‌رفته. اینو از لگن کوتاه و پهنش، زانویی که کاملاً باز می‌شده و چند ویژگی دیگه بدنش فهمیدیم. ولی بالاتنه لوسی و بقیه استرالوپیتکوس‌های آفارنسیس پیچیده‌تر و به نظر میرسه که ویژگی‌های بیشتری شبیه میمون داشته. در سال 2012 مردم شناس‌ها تیغه شانه یک استرالوپیتکوس آفارنسیس جوون به اسم سلم رو پیدا کردند. این یک کشف خیلی مهم بود، چون با اینکه لوسی 40% کامله، تیغه‌های شونش گم شده و یه تیکه مهم از پازل آناتومیش رو نداریم. تیغه شونه سلم خیلی شبیه تیغه‌های شونه بچه گوریل‌های مدرن بود تا انسان‌های مدرن و این نشون میده که شاید هنوز بخشی از وقتشون رو توی درخت‌ها می‌گذروندن. البته ممکنه این ویژگی‌ها جزو خصوصیات قدیمی اجداد مشترک ما با شامپانزه‌ها بوده باشه و خیلی کاربرد عملی نداشته باشه و به خاطر نبود فشار تکاملی قوی خیلی کند تغییر کرده. لوسی غیر از اینکه باید مواظب بود تا تبدیل به ناهار شکارچی‌ها نشه، دوران کودکیش احتمالاً شبیه بوزینه‌های بزرگ امروزی بوده. بازی با بچه‌های دیگه، غلط زدن توی چمن، پریدن روی خواهر و برادراش، تماشای بزرگترهای گروه و یادگیری مهارت‌هایی که برای بقا نیاز داشته. احتمالاً بزرگترین چالشی که لوسی باهاش مواجه می‌شده پیدا کردن غذا بوده. بررسی دندون‌های 20 تا از استرالوپیتکوس‌های آفارنسیس نشون میده که رژیم غذایشون پر از گیاهان 4 کربونه بوده. چمن‌ها، جگن‌ها و گیاهان گوشتی، گیاهایی که تو محیط‌های خشک و باز مثل ساوانا رشد می‌کنن. این امکان وجود داره که اونها خود چمن‌ها و دونه‌ها رو می‌خوردن یا شاید ریشه‌ها و غده‌ها رو که خیلی پرکالری تر بودن. چون پیدا کردن این نوع غذاها سخت بوده. رقابت برای دسترسی به اونها کمتر بوده و میتونسته یک وعده غذایی خوب برای استرالوپیتکوس‌های زرنگی باشه که میتونستن به این غذاها برسن.
این غذاها تقریباً به کل توسط نزدیکترین خویشاوندان ما، شامپانزه ها و گوریل ها نادیده گرفته میشن و این تغییر توی رژیم غذایی یه لحظه مهم در جهتگیری تکاملی ماست. فاصله گرفتن از منابع جنگل به سمت منابع متنوع‌تر زمین‌های باز. اما اینکه برای این منبع غذایی رقیب زیادی نداشتن به این معنی نیست که زندگی آسونی داشتن. دندون‌های استرالوپیتکوس هایی که 1,000,000 سال بعد از لوسی زندگی کردن نشون میده که توی رژیم غذاییشون با استرس فصلی مواجه بودن. احتمالاً لوسی هم با این سختی‌ها مواجه بوده و بیشتر وقتش رو برای پیدا کردن غذا توی دشت‌های ساوانا میگذرونده. یه چیز خیلی جالب اینه که رد پاهایی از زمان لوسی توی زمین حفظ شدن که امروز میتونیم مطالعهشون کنیم و بهشون میگن رد پاهای لاتولی. چیزی که تو این رد پاها جالبه اینه که به تازگی رد پاهای بیشتری از همون محل کشف شده که نشون میده سبک‌های مختلف راه رفتن و گام‌های مختلف توی اون زمان‌ها وجود داشته. اینکه استرالوپیتکوس ها چقدر میتونستن راه برن یا بدوئن مدت هاست که بین مردم شناس ها بحث داغیه و این رد پاهای متفاوت مطمئناً برای پیدا کردن سرنخ‌هایی از تکامل دوپا شدن ما انسان ها تحلیل میشن. رد پاهای لاتولی فقط یک یادگار فوق‌العاده از زندگی انسان های اولیه نیستن، بلکه این رد پای واقعی بعضی از قدیمی ترین اجداد ما. اینها یادآور اینن که 3,000,000 سال پیش انسانیت تازه قدم‌های اولش رو برمی داشت. احتمالاً گروه‌های مختلفی وجود داشتن که هر کدوم کمی متفاوت بودن، با ویژگی‌های خاص، روش‌های بقا و سازگاری‌های زیستی خودشون. وقتی لوسی توی زمین پرسه می‌زد و تلاش می‌کرد که از گرسنگی نمیره، احتمالاً فقط دنبال گیاه نبود. شاید هوس یه چیز گوشتی‌تر رو هم داشت و یه اسلحه مخفی برای رسیدن بهش پیدا کرده بود. خیلی از میمون‌ها و بوزینه‌ها از ابزاری برای تهیه غذا استفاده می‌کردند. پس به احتمال زیاد توی مسیر تکامل ما هیچ زمانی نبوده که ما از یه جور ابزار اولیه استفاده نکرده باشیم. اما چیزی که خط ما، یعنی هومینین‌ها رو از بقیه پسرعموهامون متمایز می‌کنه، توانایی تغییر و بهبود ابزارهاست، به خصوص ابزارهای سنگی. مدت‌ها باور این بود که اولین ابزارهای سنگی اصلاح شده ابزارهای اولدوان بودند که توسط جنس ما یعنی هومو و مشخصاً هومو هابیلیس ساخته شدند. حدود 1,000,000 سال بعد از مرگ لوسی. اما اخیراً ابزارهای سنگی پیدا شدند که به 3.3 میلیون سال پیش برمیگردند، درست در حوالی زمان زندگی لوسی. این ابزارها که به مجموعه لومکبی معروف شدند، قدیمی ترین ابزارهای سنگی اصلاح شده یعنی که تا حالا پیدا شده. استخوان‌های حیواناتی مثل احتمالاً گاوهای وحشی و گوزن‌ها هم پیدا شده که رد برش‌هایی از حدود 3.4 میلیون سال پیش روشون هست. این شواهد نشون میده که شاید رژیم غذایی لوسی کمی گوشت هم توش داشته و برای دسترسی به این گوشت ابزار می‌ساخته. این موضوع سوالات خیلی جالبی رو مطرح می‌کنه. اول، چطور این گوشت رو به دست می‌آوردن؟ لوسی فقط حدود 1 متر قد داشته و به احتمال زیاد دونده خوبی نبوده، پس شکار حیوانات بزرگ و سریع براش راحت نبود. دوم اینکه ممکنه دسته‌های استرالوپیتکوس ها شکارچیای سریعتر رو از شکارشون دور می‌کردن. خب این امکان قطعاً هست. دسته‌های میمون‌های دیگه میتونن خیلی پرخاشگر باشن. اونقدر پرخاشگر که اگه زندگی لوسی شبیه زندگی شامپانزه ها بوده، شاید یکی از چالش‌های اصلیش دوری از بقیه استرالوپیتکوس ها بوده. همچنین ممکنه لوسی داشت از لاشه‌های رها شده گوشت جمع می‌کرد. شکارچیای بزرگ مثل شیرها معمولاً مقدار زیادی گوشت روی استخوان‌ها باقی می‌ذارن و این حتی شامل مغز استخوان توی استخوان‌ها هم میشه. شاید استرالوپیتکوس هایی مثل لوسی داشتن ابزارهای سنگی رو توسعه میدادن که باهاش بتونن تکه‌های کوچیک گوشت رو از استخوان‌ها جدا کنن و استخوان‌ها رو بشکنن تا به مغز استخوان برسن. به جای رقابت با شکارچیای برتر، احتمالاً لوسی داشت بقیه لاشخورها مثل کرکس‌ها رو دور می‌کرد. سوال مهم بعدی اینه که توی مغز لوسی چی می‌گذشته؟ اگه تفسیر ما از شواهد درست باشه و هومونین‌هایی مثل لوسی داشتن ابزارهای سنگی اصلاح شده می‌ساختن، این نشون میده که یک تغییر بزرگ توی مغز استرالوپیتکوس‌ها نسبت به بقیه میمون‌ها اتفاق افتاده. مغز لوسی احتمالاً به اندازه مغز یک شامپانزه امروزی بوده و فقط کمی بزرگتر از متوسط بوده. با این حال شامپانزه ها توی مطالعات تا الان نتونستن یا نخواستن ابزارهای سنگی اصلاح شده بسازند و حتی به نظر میرسه که نمیتونن از یک تکه تیز سنگ برای باز کردن یک جعبه حاوی غذا استفاده کنن.
پس حتی با اینکه تغییر بین دو جمجمه کوچیکه، انگار یه تغییر بزرگ درونی در حال وقوع بوده. مغزهای استرالوپیتکوس ها شاید داشت دوباره سیم کشی میشد. یکی دیگه از آثار شگفت‌انگیزی که به ما کمک میکنه نگاهی به داخل مغز لوسی داشته باشیم، سنگ جذاب ماکاپانسکاته. این سنگ توی یک غار توی آفریقای جنوبی پیدا شده که قدمتش به 2,950,000 سال پیش میرسه و بقایای استرالوپیتکوس ها هم توش هست. جالب اینجاست که این سنگ چند کیلومتر دورتر از جایی پیدا شده که به طور طبیعی میشه اونو پیدا کرد. شاید تا 32 کیلومتر دورتر. احتمالاً زیادی بزرگ بوده که توی شکم یک پرنده جا بشه و توی غار هم هیچ نشونه‌ای از سیل که ممکنه اون رو آورده باشه پیدا نشده. هیچکس واقعاً نمیتونه انکار کنه که این سنگ حسی رو در ما برانگیخته میکنه که دوست داره توش صورت ببینه. پدیده‌ای که بهش پاریدولیا میگیم. این توانایی قطعاً فقط مخصوص ما نیست. شامپانزه ها هم صورت‌ها رو شبیه انسان پردازش میکنن. خیلی از حیوانات به خاطر سادگی برای محافظت از خودشون این حس رو پیدا کردن، چون دیدن صورت در نهایت احتمال گاز گرفتن از اون صورت رو کم میکنه. ممکنه این سنگ برای یک استرالوپیتکوس به چشم اومده باشه. اینکه یه چیزی توی این سنگ گفته هی منو ببر خونه، بیا بریم غار، که باز نشون میده شاید چیزی واقعا توی مغز استرالوپیتکوس ها در حال تغییر بوده. این نکته بسیار جالبه، چون مطالعات روی قسمت داخلی مغز استرالوپیتکوس ها و شامپانزه ها نشون داده که تفاوت زیادی تو سازماندهیشون ندارن. خب این تغییرات خیلی ظریف اما واقعا مهم بودن. شاید همه خلاقیت ها و ابزار هنری ما ریشه در همون لحظه ساده کنجکاوی یه استرالوپیتکوس مثل لوسی داشته باشه. لوسی فقط یک میمون راه رونده نبود. داشت اولین قدم‌های محتاطانه به سمت انسان شدن رو برمی داشت. یکی از اتفاقات مهم توی زندگی لوسی احتمالاً زایمان بوده. این کار احتمالاً برای لوسی سخت بوده. ترکیب راه رفتن روی دو پا که باعث تنگ تر شدن لگن میشد، با افزایش تدریجی اندازه مغز احتمالاً فشار بیشتری روی زنانه باردار می آورد. بچه‌های استرالوپیتکوس احتمالاً باید کمی میچرخیدن تا بتونن از کانال زایمان رد بشن. این یعنی زایمان قطعاً سخت‌تر از قبل شده بود و به همین خاطر شاید به یه فرایند همکاری بیشتری نیاز پیدا کرده بود. به جای اینکه لوسی به تنهایی زایمان کنه، مثل کاری که شامپانزه ها معمولاً انجام میدن، شاید با زنهای دیگه، شاید حتی مادر خودش احاطه شده بود که توی آوردن زندگی جدید به دنیا کمکش میکردن. چه کسی میدونه این همکاری بیشتر چه تأثیری روی تکامل ما گذاشته؟ معمولاً وقتی صحبت از همکاری بیشتر توی اجداد ما میشه، تصویرشون توی شکار با هم میاد توی ذهن، اما این فقط یه جور همکاریه. سخت‌تر شدن زایمان شاید یکی از عوامل خیلی مهم توی تکامل سیستم‌های اجتماعی پیچیده ما بوده. حالا نقش پدر بچه لوسی توی بزرگ کردن بچه‌ها چقدر بوده؟ بحث زیادی سر این قضیه است. این موضوع به تفاوت اندازه بین نرها و ماده‌ها برمیگرده که بهش دودیسی جنسی میگن. توی نخستی‌ها، گونه‌هایی که تفاوت اندازه زیادی بین نر و ماده دارند، معمولاً توی جامعه‌ای زندگی می‌کنن که یه نر بزرگ می‌خواد همه فرصت‌های جفتگیری رو مال خودش بکنه و نقش کمی توی بزرگ کردن بچه‌ها داره. گوریل‌های نر و مندریل‌ها مثال‌های خوبی هستند. در مقایسه با بقیه میمون‌ها، توی انسان‌ها دودیسی جنسی بالایی وجود داره و نرها معمولاً خیلی درگیر بزرگ کردن بچه‌ها میشن. بعضی از مطالعات روی استرالوپیتکوس‌های آفارنسیس نشون دادن که دودیسی جنسی بالایی داشته، ولی بعضی دیگه میگن میزان دودیسی جنسیشون شبیه به انسان‌ها بوده که نشون میده نرها بیشتر توی زندگی خانوادگی دخالت میکردن. برای تایید این ایده، استرالوپیتکوس‌ها انگار رشد آهسته تری داشتن و دوران کودکی طولانی تری نسبت به شامپانزه های امروزی داشتن. شاید چون مجبور بودن یاد بگیرن چطور ابزارهای سنگی تولید کنن و زندگی پیچیده تری داشته باشن. پس احتمالاً نیاز به سرمایه گذاری بیشتری از طرف کسی بوده و اون شخص شاید پدر بوده. البته به طور قطع نمیشه گفت، چون ما نمونه‌های کاملی از استرالوپیتکوس‌های نر و ماده نداریم. همه این تخمین‌ها بر اساس بازسازی‌ها و نمونه‌هایی که داریم نه تنها ناقصن، بلکه صدها هزار سال هم از ما فاصله دارن که توی این مدت یه گونه کلی وقت داره که تغییر کنه. هر اتفاقی که توی پیچ و خم زندگی لوسی رخ داده، یه جایی قطعاً فوت کرده.
از روی شکستگی‌های استخوناش بعضی‌ها میگن که از یک ارتفاع افتاده، ولی بقیه میگن که این شکستگی‌ها شاید توسط حیوانات بزرگ به وجود اومده باشه. به هر حال احتمالاً مرگش برای خانواده‌اش به شدت ناراحت کننده بوده. انسان‌ها طبیعتاً برای عزیزان از دست رفتشون سوگواری میکنن. حتی شامپانزه ها هم برای مردگانشون، مخصوصاً بچه‌ها، سوگواری میکنن و حتی چند روز کنار جسدشون میمونن. شواهد نشون میدن که استرالوپیتکوس ها ممکنه پیوندهای نزدیکی تشکیل داده بودن و میتونیم تصور کنیم که تماشای بدن بیجان لوسی چقدر براشون دردناک بوده. اونا هیچ وقت نمیدونستند که ما هنوز بعد از بیش از 3 میلیون سال داریم به لوسی توجه میکنیم، مجذوب داستانهایی که میتونه بگه نه فقط از خودش، بلکه از ریشه های همه ما که امروز زنده ایم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.